مشق. با پیش بو، ها زیر ہی، بوہی. تا زبر تا، بوہی تا. خا زبر خا، با پیش بو، خابو. ثا زبر ثا، خابوثا. کاف زبر کا، ثا پیش ثو، کاثو. را زبر را، کاثورا. جیم پیش جو، عین زیر عی، جوعی. لام زبر لا، جعلا. حا پیش حو، شین زیر شی، حوشی. را زبر را، حشرا. خا پیش خو، لام زیر لی، خولی. قاف زبر قا، خلقا. دال پیش دو، عین زیر عی، دعی. یا زبر یا، دعیا. ذال پیش ذو، کاف زیر کی، ذوکی. را زبر را، ذکرا. را پیش رو، سین پیش سو، رسو. لام پیش لو، رسولو. را پیش رو، با پیش بو، روبو. عین پیش عو، ربوعو. میم پیش مو، نون زیر نی، مونی. عین زبر ع، منع. نون پیش نو، فا زیر فی، نوفی. خا زبر خا، نفخا. واو پیش وو، ضاد زیر ضی، وضی. عین زبر ع، وضع. واو پیش وو، جیم زیر جی، وجی. دال زبر دا، وجیدا. واو زبر وا، ها پیش ہو، وہو. واو زبر وا، وہوا.